درود دوستان، به قسمت 5 من لمان هستم. خیلی خوش اومدین. قسمت 5 با یه فلشبک شروع میشه. جایی که میفهمیم پدر لمان چطوری کشته شده. پلیسا با یه گزارش دروغ به خونش میان و چون اون اسلحه میکشه پلیسا هم میزنن میکشنش. اما یه سوال مهم اینجا باقی میمونه. این که پلیسا چطور نمیدونستن که توی اون خونه یه پلیس زندگی میکنه، هرچند که اونا تازه اونجا اسباب کشی کرده باشن. بریم روایت قسمت 5 رو ببینیم و برگردیم. حال مادر لمان به هم ریخته و وقتی که لمان میخواد مادرش رو ببره توی اتاق، مینه میخواد فرار کنه و به شایکا زنگ بزنه. لمان میره باهاش درگیر میشه و مریم هم از اون ور فکر میکنه که مینه داره دزدی میکنه. یه دمپایی پرت میکنه و میخوره توی سر مینه. لمان و مادرش به زور مینه رو میارن توی خونه. کاراهان وقتی که ادا رو میرسونه خونه بهش میگه به جای تشکر لپمو ببوس. ادا هم لبهای کاراهان رو میبوسه. وقتی که شایکا سر میرسه خودشون رو جمع جور میکنن و شایکا به کاراهان میگه به دخترم نزدیک نشو. کاراهان میگه من به عنوان مادر نگرانیتون رو درک میکنم. شایکا زخم زبون میزنه که چون تو هیچ وقت مادر نداشتی نمیتونی همچین چیزی رو درک کنی. اون بابات هم بهتره بره زندگی خودش رو سر و سامون بده. وقتی هم گونه میرسه خونه از صورت زخمیش ادا ناراحت میشه و شایکا میخواد همه چی رو لو بده ولی گونه جلوش رو میگیره. بعدم توی اتاقشون شایکا به گونه میگه رخت خوابتو بردار برو توی اتاق مهمون بمون. دمیر و مادرش توی آشپزخونه دارن صحبت میکنن که کاراهان میره از پدرش راجع به مادر خودش سوال میکنه که اصلا توی بچگی بهش شیر داده براش مادری کرده یا نه. براک خسته از همه چیز میره سراغ دمیر و با هم دیگه میرن به یه رستوران ساحلی و تمام ماجرا رو برای دمیر تعریف میکنه و میگه خوبه که یه نفر آدم رو درک بکنه، چون در واقع به دمیر هم خیانت شده بوده. اکین برادر لمان بهش زنگ میزنه و میگه من امشب پیش یه سری از دوستام هستم و نمیام. در واقع با سوزی اینا رفته کلانتری. دمیر به جای براک و لمان به جای مینه به الیف خبر میدن که نگران نباش، من دیر میام خونه. صبح وقتی که لمان میبینه هنوز مینه بیدار نشده نگران میشه و به دمیر زنگ میزنه که بپرسه کسی که به سرش ضربه خورده باشه چجوری میشه وضعیتش. که یه دفعه میبینه مینه بیدار شد. مینه اول خودش رو به فراموشی میزنه ولی لمان موشش رو میگیره. سوزی و جان رو آزاد میکنن و به اکین میگن چون تازه وارد هستی باید اینجا بمونی که ما شناساییت کنیم. وقتی که اکین به لمان زنگ میزنه لمان مینه رو توی دستشویی زندانی میکنه و به سحرم میگه بیا مراقب اینا باش. خودش هم میره کلانتری. سوزی و جان از کلانتری میان بیرون و شایکا هم میاد که بهشون بلا به دور بگه. ولی به سوزی میگه حالا یه شب زندان بودی، تو که 3 سال زندان رو تحمل کرده بودی. اونجا جان متوجه یه چیزایی میشه که مادرش ازش پنهان کرده بوده. مریم خانم از صدای مینه بیدار میشه و مینه خیلی باهاش کلنجار میره که بتونه از دستشویی بیاد بیرون و فرار کنه. وقتی هم که سحر میرسه مینه در حال فرار کردن و سحر هم نمیتونه جلوشو بگیره. لمان برادرش رو از کلانتری میاره بیرون و توی مسیرم متوجه میشه که برادرش از دانشگاه اخراج شده. خیلی از دستش عصبانی میشه و از ماشین میندازتش پایین و بهش میگه حق نداری بیای خونه. سحر به لمان زنگ میزنه که مینه فرار کرد. سوزی و جان میان خونه و جان خیلی مصره که بدونه توی اون 3 سال مادرش برای چی رفته بوده زندان. بعدم یادش میاد که 3 سالگیش به شهرک اومدن. متوجه میشه که مادرش اونو توی زندان به دنیا آورده. با هم دیگه بحثشون بالا میگیره و سوزی بهش میگه من همه این کارا رو به خاطر تو کردم. این همه زحمت میکشم، این همه پول میریزم توی حساب بانکیت که تو بتونی درس بخونی. جانم عصبانی میشه و میگه من دیگه مدرسه نمیرم و از خونه میذاره میره بیرون. مایا به خاطر جریان پلم شدن کافه میاد سراغ جان و اونجا متوجه میشه که اصلاً جان حال خوبی نداره. دمیر یه لیوان شیر میاره پیش پسرش و یکم با هم درد دل میکنن و کاراهان به پدرش میگه که شایکا دیشب بهش چه چیزایی گفته. الیف نگران مادر و پدرش شده و اومده خونه شایکا که ببینه چی شده. از اونورم مینه وقتی که وارد میشه میفهمه که شایکا همه چیزو برای دخترش تعریف کرده. لمان هم میاد خونه شایکا و در جواب الیف که دائم میپرسه مامان تو با کی به پدر من خیانت کردی؟ لمان میگه اون با راننده گونه‌ای بوده که حداقل ادا از این مسئله خبردار نشه.
ادا دوستشو بر میداره و میرن توی اتاقشون. لمانم دائم شایکا رو شماتت میکنه که چطور میتونی با بچه ها همچین کاری بکنی. بعدم به مینه میگه هر چی که میخواستی تعریف کنی رو تعریف کن. مینه تصمیم میگیره که راجع به چیزی که از لمان فهمیده حرفی نزنه و در عوض به شایکا میگه گونه‌ای باعث شد که تو از دمیر جدا بشی. سوزی رو مجبور کرده بود که این کارو بکنه. عشقم حالا دیدی جفتمون باختیم؟ ادا و الیف یکم با هم صحبت میکنن و الیف میاد پیش گونه و ازش میخواد که رانندش رو نشونش بده که اون بفهمه که مادرش با کی به پدرش خیانت کرده. ولی گونه سعی میکنه الیف رو آروم کنه و میگه من راننده رو اخراج کردم. مادرت هم درسته که به پدرت خیانت کرده، اشتباه بزرگی کرده. ولی اونم به حمایتت نیاز داره. سعی کن کنارش باشی. اکین وقتی که میاد خونه لمان باز باهاش جر و بحث میکنه و بهش میگه کوله و همه چیزتو بردار از خونه برو. اکین میگه من میدونم که امروز روز تولدته. برات روز خیلی سختیه. منم توی همچین روزی پدرم رو از دست دادم. همه چیز رو سر من خالی نکن. بعد از رفتن اکین مریم به هم میریزه که چرا خواهر و برادر با هم دیگه دعوا میکنین. جان میاد به خونه پدر بزرگ کاراهان که قاضی بازنشسته هست و ازش کمک میخواد که پدرش رو براش پیدا کنه. شایکا میره خونه سوزی و ازش یه سوال داره که آیا گونه‌ای تو رو مجبور کرد که این کارا رو بکنی؟ بک میخوره به گذشته که شایکا لب ساحل بود و گونه یه دفعه میپره شایکا رو میبوسه. شایکا هم میگه این چه کاریه که داری میکنی و سوزی هم فیلم گرفته بوده. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و کانال رو سابسکرایب کنین که از ویدیوهای بعدی هم مطلع بشین. در واقع شایکا خیانتی نکرده و گونه سوزی رو مجبور کرده که ازشون فیلم بگیره و شایکا خودش قربانی یک بازی بوده. از اونورم وکلای شایکا با گونه جلسه گذاشتن و بهش میگن اینجا رو باید امضا کنی و مدیریت شرکت رو پس بدی و کلید قایق و ماشین رو هم ازش میگیرن. لمان و سحر با همدیگه دارن صحبت میکنن که دمیر یه دفعه میاد جلوی خونش رو. لمان هم سحر رو قایم میکنه. مینه هم سر میرسه و دائم از دمیر میپرسه که شوهر من کجاست. بعد از رفتن دمیر سحر که قایم شده بوده از خونه میره و مینه هم از لمان میخواد کمک بگیره. جان از کاراهان میخواد که بهش 10,000 لیر قرض بده. از اونورم مایا وقتی دخترها رو میبینه بهشون میگه که جان حالش خوب نبوده. مینه سعی میکنه دوستی لمان رو برای خودش بخره و بهش میگه تو اون قضیه من و دمیر بی تقصیر بودیم. بعد از اون جریان عمو وداد دمیر رو مجبور کرد که از اینجا بره. دمیرم وقتی که اون کارت قرمز رو استفاده کرد و با کله زد به اون پسر و انداختش توی استخر، بعدش سعی کرد که اونو نجات بده. شایکا حالا که واقعیت رو فهمیده رفته پیش دمیر که باهاش صحبت کنه، اما دمیر انقدر ازش عصبانیه که نمیذاره حرفی بزنه و بهش میگه یک بار دیگه اینجوری با پسر من صحبت نمی‌کنی. توی مدرسه قراره که برای شب جشن برگزار بشه. وحیده به دستیارش میگه مواظب سحر باش. سحر هم به گزده میگه امروز تولد لمانه، قرار بوده که یه کیک سفارش داده بشه. کیک شکلاتی سفارش بده. اکین میاد در خونه سوزی و سوزی تو حالت مستی لبهای اکین رو میبوسه و ازش میخواد که از پیشش نره. 4 تا دوست کنار هم میشینن و از ناراحتیاشون برای هم تعریف میکنن و تصمیم میگیرن که پدر و مادراشون رو ادب کنن و چند روز بذارن از اونجا بیخبر برن، یه جایی کمپ بزنن. شایکا هنوز بیرون بیمارستان منتظر دمیر مونده و ازش میخواد که بهش بگه که بخشیدتش. اما دمیر در گوش شایکا میگه من هیچ وقت تو رو نبخشیدم و نخواهم بخشید. مینه میره سراغ بوراک و وقتی که زمین میخوره بوراک مثل همیشه ازش حمایت میکنه و میشینن با همدیگه صحبت میکنن. بعدم متوجه میشه که دخترشون همه قضایا رو خبردار شده. اکین برای سوزی قهوه دم کرده و یکم سوزی حالش بهتر شده. وقتی زنگ در زده میشه اکین از توی باغچه میره و سوزی در رو باز میکنه و میبینه که وداد پدر دمیره. براش یه پرونده از سابقه سوزی آورده و میگه پسرت این پرونده رو میخواست ولی من بهش نشون ندادم و برای تو آوردم. سوزی تشکر میکنه و میگه هیچ وقت جان نباید از گذشته من مطلع بشه. کاراهان برای خداحافظی اومده پیش مریم خانم و کلی خوراکی براش خریده و مریم خانم هم در عوض خوراکی‌ها مادرانه بغلش میکنه.
اکین بعد از تماسهای مکرر لمان اومده خونه و اونجا با همدیگه آشتی میکنن و با مریم برای لمان شعر تولدت مبارک میخونن. شب بچه‌ها دم در مدرسه وایسادن که مادراشون اول اونا رو ببینن بعد اونا بذارن برن. هر کدومشون هم با مادراشون برخورد سردی میکنن. از اونورم لمان وقتی که از ماشین پیاده میشه با دمیر برخورد میکنه و دمیر بهش میگه امشب توی این جشن زوجها با هم دیگه میرقصن. اگر تا آخر شب بمونی خیلی خوشحال میشم که باهات برقصم. جانم از مایا خداحافظی میکنه و با بچه‌ها میره. وقتی که توی مراسم عکاس داره از زوجها عکس میگیره، شایکا عصبانی میشه که دارن عکس دمیر و لمانو کنار هم میگیرن. سوزی میاد از لمان کمک میخواد که بره با دخترش صحبت کنه. ولی وقتی که لمان میره بیرون میبینه که کسی نیست. بچه‌ها دارن سوار قایق میشن که برای چند روز از اونجا دور بشن. وحیده از این فرصت استفاده میکنه و میاد به شایکا میگه ما باید مراقب سحر باشیم. به نظرم سحر صدای تو رو ضبط کرده. عصبانیت سحر هنوز برطرف نشده. تو سکانس بعدی میبینیم که قایق بچه‌ها واژگون شده و تمام وسایل و کوله هاشون توی آبه ولی از خودشون اثری نیست. لمان وقتی که از حیاط برمیگرده سحر رو میبینه و یکم از همدیگه عذرخواهی میکنن. سحر لمان رو به سمت جشن هدایت میکنه و چراغ‌ها روشن میشه و همه تولدت مبارک میخونن برای لمان. در واقع لمان روز تولدش رو با قاتلین پدرش جشن میگیره. به نظرتون گم شدن بچه‌ها میتونه باعث بشه که حواس شایکا و بقیه از لمان دور بشه؟ حتما نظرتون رو راجع به این قسمت برام بنویسید. ممنون از همراهیتون و خدا نگهدار.